شبنم فرشادجو متولد 1356 در تهران بازیگر تئاتر و سینمای ایران است. وی دارای تحصیلات عالیه در رشته‌های هنرهای نمایشی از دانشگاه تهران میباشد و سابقه حضور در نمایش‌های تئاتر متعدد و همچنین تعدادی اجرای تلویزیونی و سینمایی را در کارنامه هنری خود دارد. حدود یک سال پیش شبنم فرشادجو بازیگر مطرح سریال‌های طنز با انتشار عکسی در کنار مردی آلمانی در اینستاگرام نوشت نمیتونم چشم ازت بردارم. مدتی قبل هم شبنم فرشادجو در مورد خبر ازدواجش اینگونه به رسانه پاسخ داده بود. تابستان امسال مسافرت خارج از کشور بودم و به همین دلیل نتوانستم پیشنهادات بازیگری را قبول کنم. الانم دست به نقشم، پیشنهاد تئاتر دارم و قبولشان نکردم. زیرا نمایش ها در سالن های کوچک و بدون مخاطب قرار بود اجرا شود که زیاد موافق این سبک اجرا نیستم. او در ادامه میگوید البته در این مدت به همراه دوستان بازیگرم مثل سپیده علایی درگیر حضور در تیم اسکواش بودیم و تلاش میکنیم سطح کاری ما را با تمرینات مستمر افزایش بدهیم، چرا که اسکواش درست مثل شطرنج به بهتر فکر کردن کمک میکند. مدتی قبل عکسی از من به همراه پسری آلمانی در رسانه ها منتشر شد و دوستان با دیدن این عکس مشترک تصور کردن من ازدواج کردم، در صورتی که هنوز ازدواج نکردیم و نامزد هستیم. دوران نامزدی من را میگذرانیم و در آینده نزدیک ازدواج خواهیم کرد. بعد از این موضوع برداشت همه این بود که وی ازدواج کرده است. این بازیگر بعد از این پست هیچ واکنشی نشان نداد و خیلی ها تصور کردن شاید دوست ندارد درباره زندگی شخصیش اظهار نظر کند. این خبر به تدریج به فراموشی سپرده شد تا اینکه شبنم فرشادجو در مصاحبه گفت خیلی جدی به ازدواج فکر میکنم. فرشادجو در این گفتگو اظهار داشت حس میکنم کاملا به یک بلوغ فکری رسیدم، چون طبیعتا همه آدم ها در یک سن مشخصی به این بلوغ فکری نمیرسند، مخصوصا ما هنرمندان که معمولا کودک درونمون بیشتر از بقیه فعال است. او در ادامه میگوید الان حس میکنم چیزی در زندگیم کم است و با خودم میگویم تا چه زمانی باید تنها باشم، اگه یه همراه داشته باشم چقدر خوب است. این مصاحبه باعث شد تا برخی ها فکر کنن ازدواج فی با نامزد آلمانیش منتفی شده است. البته بعضی از افراد هم اعتقاد دارن این به معنای جدی شدن موضوع ازدواج این بازیگر است. شبنم فرشادجو میگوید مهمترین خصوصیاتی که در ازدواج برای مهم است صادق بودن و وفاداری است. سن بالاتر از خودم را دوست دارم. من فوق لیسانس دارم و دوست دارم همسرم در سطح تحصیلات خودم و بالاتر باشد. توقع کمی دارم و دنبال این نیستم که همسر پولدار یا خوشگل داشته باشم. صداقت برایم مهمترین ویژگی است. وی درباره دوران بازیگری خود میگوید من سال 85 سریال باغ مظفر رو در تلویزیون با آقای مدیری کار کردم و بعد از اون در شوخی کردم جلوی دوربین رفتم که در مقایسه با آثار تلویزیونی مخاطب کمتری داشت. اما تابستان سال گذشته گفتم میخوان کار جدیدی را شروع کنن که داستانش در بیمارستان میگذرد و قرار از همه عواملی که در شوخی کردم بودن همکاری کنند. من هم قرارداد بستم و می‌دانستم که در کار هستم، اما خبر نداشتم برای چه نقشی، تا اینکه پاییز کار قطعی و مشخص شد. من نقش خواهر سیامک انصاری را بازی می‌کنم. به نظرم این سریال چون مخاطب گسترده‌تری دارد و نوع رسانه پخشش هم با شوخی کردم تفاوت دارد، باید بیشتر مورد توجه قرار بگیرد. با توجه به اینکه کار برای تلویزیون بوده، آقای مدیری هم چند سال بود که در این رسانه کار نکرده بودند، همه تلاشمان را کردیم تا کار خوبی ارائه دهیم. همه اینها برایم جالب بود و من بلافاصله کار را پذیرفتم. البته نقش من ابتدا سرپرستار بود، ولی در پخش این قسمت‌ها و سکانس‌های بازی با سیامک انصاری در بیمارستان درآمد. اگر این سکانس‌ها حذف نمی‌شد، تماشاگر شناخت بیشتری از نقش من پیدا می‌کرد و بهتر بود. اما فکر می‌کنم تماشاگر تا به حال توانسته با شخصیت من ارتباط برقرار کند. او میگوید حتی یه جاهای جیغ زدنهایش را دوست دارد، یه جاهای تونتون حرف زدنش را دوست دارد. از اونجایی که ضبط و پخش همزمان است، بر اساس واکنشهایی که از مخاطبان میگیرم شخصیت را جلو میبرم. همچنین میگوید البته من خودم اینطور صحبت نمیکنم و به خاطر این نقش تند حرف میزنم. فکر میکنم مخاطب به این دلیل از این ویژگی خوشش آمده که تا به حال چنین چیزی را ندیده. چنین شخصیتی را در تلویزیون خود من هم ندیدم. کسی که دوربین و قیافش برش مهم نیست و فقط تند حرف میزند و همه را نابود میکند.
شاید ابتدا تماشاگر در رابطه با چنین شخصیتی گارد بگیرد، اما بعد براش جا میافتد و دوستش دارد. البته پیش از این مجموعه من در شوخی کردم یک نقش را در آیتم خانواده داغدار بیشور با آقای هادی کاظمی بازی میکردم که شخصیتی شبیه حاله داشتم. آقای مدیری و تماشاگران آن نقش را دوست داشتند و خواستن حاله هم از فیلتر آن نقش رد شود و چنین ویژگی هایی داشته باشد. همچنین او میگوید آیتم هایی که من و هادی کاظمی داشتیم و باید براش 7-8 صفحه دیالوگ حفظ میکردیم خیلی جذاب بود و واقعا به اندازه یک تئاتر براش وقت و انرژی میگذاشتم. شبنم فرشادجو میگوید آقای مدیری برای من غول فضای کمدی هستند و وقتی کار دوم یعنی در حاشیه را به من پیشنهاد دادند با کمال میل بازی در آن را پذیرفتم و حتی یادم هست آن زمان دندانهایم ارتودنسی داشت که مجبور شدم خارج کنم تا بتوانم در آن کار بازی کنم. در واقع آقای مدیری هوشمندی خاصی دارند. ممکن است اگر در آینده باز همکاری به من پیشنهاد کنند بپذیرم و با ایشان همکاری داشته باشم، ولی هرگز به اینکه عضوی از یک تیم ثابت باشم فکر نکردم. او میگوید باید اعتراف کنم در این حرفه با چند نفر بد هستم و همه این را میدانند. اهل تظاهر کردن نیستم و به سرعت نظر و رفتارم را نشان می دهم. شاید این مورد در خیلی جاها به ضررم بوده باشد. متاسفانه خیلی از ما عاشق تظاهر و چابلوسی کردن هستیم. اما من بعد از 40 سالم نمی توانم خودم را عوض کنم. شبنم فرشادجو ورزشکار حرفه‌ای است و در این باره می گوید من کاپیتان تیم اسکواش بانوان هنرمند هستم. اینکه چرا من این رشته را انتخاب کردم به این دلیل است که من از تو چشم بودم فرار می کنم. به خاطر همین هم دنبال رشته‌ای بودم که خیلی توی چشم نباشد و دوستان هنرمند بتوانند راحت و با فکر باز وارد این رشته شوند و ورزش کنند و دائم جلوی لنز دوربین نباشند. او میگوید من معتقد هستم یک بازیگر علاوه بر اینکه باید ذهن خلاقی داشته باشد باید تمرکز، هوش در لحظه و آی‌کیو داشته باشد که بخشی اکتسابی است، ولی باید یک بدن آماده هم داشته باشند. متاسفانه خانم های ما چه هنرمند و حتی چه خانه‌دار به ورزش کردن توجه نمی کنند و ما هم خواستیم با تشکیل تیم ورزشی مردم را به سمت ورزش کردن تشویق کنیم و از طرف دیگر بگوییم هنرمندان فقط در مزون ها نیستند. وی میگوید من سعی میکنم از فضای مجازی استفاده درستی داشته باشم. اتفاقاتی وجود دارد مانند مسائل سیاسی که لازم است در آنها شرکت کنیم یا در مسائلی فرهنگ سازی داشته باشیم. در سالهای اخیر دیدیم که در شبکه‌های مجازی خبرهای منتشر میشوند و موج‌های راه میافتد که همه روی آن سوار میشوند تا خودی نشان دهند. اصلا من هم از اتفاقات بدی که رخ میدهد ناراحت میشوم، ولی دوست ندارم با منتشر کردن دوباره آنها بیشتر به موضوع دامن بزنم. او در ادامه میگوید همواره در صفحه شخصی هم صداقت داشتم. من حتی یک کامنت بد دریافت نمی کنم، حاشیه سازی نمی کنم و دنبال جریان هایی نیستم که خبرساز شوم. ضمن اینکه من از این فضا برای معرفی کارهایم استفاده می کنم و نظرات مردم را می خوانم و با آنها در ارتباط هستم و نقد و پیشنهادهایشان را می شنوم. او میگوید تفریح های من در ورزش و سفر خلاصه می شود. مسافرت را به هر چیزی ترجیح می دهم. هر جایی را به فصلش می روم. او میگوید من از سن 17 سالگی وارد دنیای تئاتر شدم. روی صحنه بودم و در فیلم‌های سینمایی هم بازی داشتم، اما قسمت این بود که کمی دیر وارد مدیوم تلویزیون شد و دیده شوم. شاید باید می‌فهمیدم در کدام ژانر می‌توانم موفق عمل کنم. همچنین میگوید من در کارهای جدی زیادی حضور داشتم که برای برخی کاندید دریافت جایزه بودم. قطعاً تجربه 20 سال کار تئاتری در این راه به من کمک کرد. من قهرمان رالی هستم و رانندگی هم حرف ندارد. آشپزی هم خیلی خوب است. در بچگی هم بسیار شیطون و اکتیو بودم و از دیوار راست بالا می رفتم. در مدرسه همه شبنم فرشادجوی شیطون و فعال رو که مدام در حال بدو بدو و جستخیز بود را خوب می شناختند. تحصیلات عالیه شبنم فرشادجو فارغ التحصیل از آموزشگاه تئاتر با مدیریت حمید سمندریان در سال 1374، کارشناسی نمایش با گرایش بازیگری در سال 1380، کارشناسی ارشد نمایش با گرایش کارگردانی از دانشگاه هنر و معماری تهران در سال 1383 و داور جشن بازیگر خانه تئاتر در سال 1389. از افتخارات وی میتوان از این موارد نام برد.
دریافت تندیس بهترین کارگردانی نمایش آرامش از نوعی دیگر در پنجمین جشنواره تئاتر بانوان در سال 1385، دریافت لوح تقدیر بهترین بازیگر زن از جشنواره فجر برای نمایش شب‌های آوینیون سال 1378، کاندید بهترین بازیگر زن بخش بین‌الملل جشنواره فجر برای نمایش حملت سال 1392.